سلام دوستای خوبم. امروز میریم سراغ دومین شیرینی نوروزیمون، یعنی شیرینی خرمایی با جو دو سرپرک. یه شیرینی جدید و آسون. ابتدا هسته 160 گرم خرما که حدود 15 عدد میشه رو جدا میکنیم. بعد با قیچی خرد میکنیم تا پوسته درشتی باقی نمونه. بعد روش 90 گرم آب میریزیم. روی حرارت مرتب هم میزنیم طوری که کامل خرماها له بشن. بعد حدود 25 گرم گردو خرد شده و 2 تا 4 قاشق سوپخوری کنجد میریزیم که بهتره بو داده باشه. از حرارت برمی‌داریم و 1/4 قاشق چایخوری دارچین و 1/2 قاشق چایخوری وانیل، چه مایع چه پودری اضافه می‌کنیم. بعدم می‌ذاریمش کنار. حالا داخل یک کاسه اینجوری که دهانه بازی داشته باشه 1 پیمانه جو 2 سر خرد شده می‌ریزیم. بعد 25 گرم شکر قهوه‌ای، 20 گرم یا 1/4 پیمانه پودر نارگیل، 60 گرم یا نصف پیمانه آرد، نصف قاشق چایخوری دارچین، 1 قاشق چایخوری سرخالی بیکینگ پودر، 1/4 قاشق چایخوری نمک و 110 گرم کره خنک خرد شده که تازه از یخچال در آوردیم و اضافه میکنیم. حالا با سرانگشتامون کره رو به خورد آرد میدیم تا یه خمیر گلوله کره‌ای داشته باشیم. اصلا ورزش نمیدیم، فقط در حدی که تکه تکه و کرامبل مانند بشه. برای اینکه شیرینی‌های کوچولو داشته باشیم داخل این قالب‌های سیلیکونی میتونیم درست کنیم. من هم داخل قالب مکعبی چرب شده میریزم، هم داخل قالب 20x20 و بعد از پخت و سرد شدن به صورت اسلایسی برش میدم. اینجا مقداری از خمیر کره‌ای رو به صورت کاملا فشرده داخل قالب قرار میدیم. برای لایه دوم از مواد خرمایی 1 لایه میگذاریم. بعد مجدد از خمیر کره‌ای روی لایه دوم قرار میدیم، اما خیلی فشار نمیدیم، فقط در حدی که لایه ها به هم بچسبن. برای روش اسلایسی خمیر کره‌ای رو به قطر 1 سانت کف قالب روی کاغذ روغنی پهن میکنیم. اگر من داخل قالب سیلیکونی نمیریختم این مقدار مواد تمام قالب 20x20 رو پر میکرد. برای لایه دومم که از همون مواد خرمایی روش پهن میکنیم و بعدم با خمیر کره‌ای روش رو پوشش میدیم. خیلی فشار نمیدیم تا اون حالتش رو حفظ کنه. حالا هر 2 تا قالب رو داخل فر از پیش گرم شده روی دمای 180 درجه سانتیگراد قرار میدیم. به مدت 35 تا 45 دقیقه اجازه میدیم که بپزه. نکته خیلی مهمش اینه که بعد از پخت حتما 2-3 ساعتی داخل یخچال بگذارید تا اون شیرینی‌های اسلایسی رو راحت تر برش بدیم و شیرینی‌های قالبی رو راحت از قالب خارج کنین. امیدوارم این شیرینی خرمایی متفاوت رو درست کنین و حسابی از طعمش لذت ببرین. دوستان حتما به بخش پلیلیست سر بزنین، از پکیج شیرینی ها دیدن کنین که شامل شیرینی های خیلی خوشمزه و متنوعیه که مطمئنم ازشون حسابی لذت میبرین. امیدوارم نوروز حسابی بهتون خوش بگذره و همیشه شاد و سلامت باشین. تا یه خوشمزه دیگه باهاتون خداحافظی میکنم. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.